پویان اینا با یه قاچاقبر صحبت کردن که از کومونیزیا برن ایتالیا. پویان خیلی با من صحبت کرد، گفت نکن، بر نگرد، پشیمون میشی. ولی این گوش من در بود، این گوشم دروازه. خلاص رفتم و اعلام دیپورت کردم، گفتم میخوام برگردم. رفتم و اعلام دیپورت کردم، اثر انگشت دادم و منو فرستادن یه هتل بود برای پناهجوها. یه 20-25 روز اونجا بودم. بعد از 25 روز دیگه رفتم فرودگاه، سوار هواپیما شدم، برگشتم ایران. سلام، من مرضیه هستم. امیدوارم حالتون خوب باشه. هر جای این کره خاکی که هستید زندگیتون بر وفق مراد باشه. من هر دفعه میگم یه جمله جدید بگم. ما یه اسمونم مراد بود، زندگی بر وفق جعفر سوسماس. کبیرا. خب بچه‌ها، امروز در خدمت مهمان عزیزمون هستیم که داستان دیپورتی اولش رو قسمت قبلی آپلود کردیم. امیدوارم دیده باشین، خوشتون اومده باشه. این سری یه بار دیگه ترای میکنه و خدا رو شکر میرسه به انگلیس. اول که لطفاً لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. اگر از ویدیو خوشتون میاد اون زنگوله رو هم بزنید که نوتیفیکیشنش براتون بیاد روی گوشی. خب منم سلام میکنم خدمت گلای تو خونه، آقای ایکسمن، خدمت دوست عزیزمون آقا میلاد و مرضی خانم و بینندگان عزیز. مرسی، خیلی خوش اومدی دوباره. مرسی. خب سریع بریم سر اصل مطلب که زیغ وقت داریم. خب تو به ما بگو که لطفا اول که الان دیپورت شدی ایران. خب وقتی دیپورت شدی ایران چه اتفاقی افتاد اونجا؟ خب وقتی من از یونان دیپورت شدم تهران، تو فرودگاه منو گرفتن، اطلاعات سپاه منو گرفت. خب من پاسپورت نداشتم. از یونان خودم رو دیپورت کردم تهران. نه ایران. یه سوال اینجا، تو اون اولش که اومدی از ایران اومدی پاسپورت نداشتی؟ پاسپورت داشتم، منتها پاسپورت پاری کردم تو یونان. پاسپورت پاری کردم دیگه. برگشتم موقعی که می‌خواستم برگردم پاسپورت نداشتم. رفتم سفارت ایران، یه نامه گرفتم برای 20 روز، تقریبا 20 روز وقت داشتم که یونان رو ترک کنم. خودم رو دیپورت کردم ایران. رسیدم فرودگاه امام، مامورای اطلاعات سپاه منو گرفتن و منو بردن بازجویی. گفتن از روزی که از ایران رفتی تو الان که داری با ما صحبت میکنی همه رو بنویس. خیلی این همه رو اونجا هم گفتی؟ آره گفتن همه رو بنویس. خیلی بد رفتار بودن و خیلی به من فحاشی کردن، ولی کاری از دست من بر نیومد. خلاص من همه رو نوشتم و 4-5 ساعت بازداشت بودم. بعد 4-5 ساعت من آزاد کردن دیگه، برگشتم. جریمه نقدی چیزی نشدی؟ نه 6 ماه فقط ممنوع خروج شدم. بازداشت و زندان اینا که نه خب من بچهای دیگه که اومده بودن دیپورت شده بودن جریمه نقد فکر کنم مثلا اون ساله، حرف مثلا 6-7 سال پیش، علی چند سال پیش بود؟ فکر کنم 8 سال پیش بود. سال 2017 3 میلیون خورده جریمهش کردن. نه من جریمه نکردم، فقط تعهدنامه نوشتن. تعهدنامه که دیگه نرم. که چقدر به تعهد عمل کرد. با همین دیگه با 6 ماه ممنوع خروج شدم. برگشتم شهرمون شیراز. بعد از دیگه گذشت داستان اومدن اون به اروپا گذشت. حالا یه سال من این جمله رو خیلی ها شنیدم، میگن به محضی که وقتی میخوای خودتو دیپورت کنی، البته این مثال ها میگن به محضی که در هواپیما بسته میشه تو پشیمون میشی. تو اصلا پشیمون شدی که خودتو دیپورت کردی؟ بله. هواپیما که بلند شد یکم دیرتر چون معمولا در که بسته میشه اونا پشیمون میشن، تو بلند شدی. از یونان که بلند شد یعنی داشتن دیگه کلا از یونان می اومدن به سمت ایران، دیگه پشیمون شدم. همون لحظه پشیمون شدم که دیگه کاری از دستم بر نمی اومد. یعنی فقط اگه میمردم هم جنازه‌مو میآوردن تهران. خب چه جوری پشیمون شدی؟ چه حسی داشتی؟ مثلا خودت چی گفتی؟ گفتم چرا برگشتم، چرا دارم برمیگردم، میخوام برگردم، دوستام همه دارن میرن و رفتن و رد شدن و چرا من دارم برمیگردم؟ اشتباه کردم. یعنی فکر بعدشو نمیکردم، فکر چند سال بعدو نمیکردم، فکر همون لحظه بودم که دیگه کاری از پیش نمیبود. و وقتی هم اومدی ایران همچنان پشیمون بودی؟ یعنی این نبود که وقتی رفتی ایران مثلا بگی خداش نه اشکال نداره و فلان؟ نه، من حتی روزی که شبی که برگشتم تو محل خودمون چند تا از دوستای قدیمو دیدم
توی سوپری نشسته بودم، از دور میدیدمشون، 7-8 نفر بودن. اینقدر پشیمون بودم، اینقدر اعصابم خورد بود که نتونستم حتی برم پیششون. اصلا مستقیم رفتم خونه پیش دوستات. من تا 4-5 روز اصلا از خونه بیرون نمیومدم. الان بعد از چقدر وقت برگشته بودی خونه؟ بعد از 6 ماه. 6 ماه طول کشید. یعنی کل این پروسه‌ای که از ایران حرکت کردی تا دیپورت شدی 6 ماه طول کشید. 5 تا 6 ماه آره شد. 5 تا 6 ماه شد. برگشتم اومدم خونه. دیگه گذشت این داستان اروپا اومدنمون تموم شد. تا دیگه بیخیال شدی. بیخیال شدم دیگه. البته اون موقعم شرایط خوب بود، دلار ارزون بود. گفتم باز من حتی تو یونان که بودم گفتم برمیگردم ایران، باز میام، چون دلار خوب بود. اون موقع دلار 3800 تومان بود، دلار ارزون بود. گفتم میرم ایران، برمیگردم میام اروپا، چون شرایط خوب بود. اومدم و که دیگه نتونستم برگردم. همه اون دوستام که اون زمان تو یونان با هم بودیم همه اومدن رد شدن. حالا هر کسی به هر طریقی، زمینی، دریایی، با کامیون، پیاده اومدن رسیدن. آلمان، فرانسه، سوئیس، انگلیس، همه اومدن رد شدن. فقط من برگشتم. من و یکی از دوستان به نام حسین اهل سردشت بود، برگشتیم. حسین از من زودتر برگشت که اومدیم ایران دیگه. بعد از 8 سال من تونستم باز بیام. 8 سال از اون زمان گذشت. اون سال 2016 بود. من سال 2023 اومدم. خب 13/11/2022 آخرای 22 اومدم. تصمیم گرفتم بیام. چجوری شد که دوباره تصمیم تو همه سالا باز مثلا بهش فکر می‌کردم ولی شرایط اقتصادی نمیتونستم بیام، چون هزینه روز به روز داشت میرفت بالاتر، دلار داشت میرفت بالا، قیمت دلار خیلی بالا بود. نمیتونستم بیام. قاچاقبرام همه قیمت بالا میگفتن. چند بارم تصمیم گرفتم بیام همون زمان، به دلیل مشکلاتی که برام پیش اومد نتونستم بیام، که گذشت و بعد از 8 سال تونستم باز مسیر رو ادامه بدم و بیام. سال 2022 آخرای 22 13/11/2022 ما تصمیم گرفتیم که بیام. با چند تا از دوستامون و بچه محله‌مون تصمیم گرفتیم بیار. اومدیم و حرکت کردیم به سمت تهران. از قبل با قاچاقبر صحبت کردیم که بیایم ترکیه، از ترکیه هم باز مسیر قاچاق رو حرکت کنیم بیایم. اینجا دیگه پاستو داشتی و میتونستی دوباره از کشور خارج بشی. رفع شده بود. ممنوع خروجی رفع شده بود، باز میتونستم از کشور خارج بشم. اومدیم. هیچ کدوم از دوستات بودن که پاسپورت نداشتن؟ آره. اونا چه جوری اومدن؟ اونا را قاچاق اومدن از ایران به ترکیه. خیلی خیلی سخت بود. یکی دو تاشو قبل از که ما حرکت کنیم اونا حرکت کردن بیان، گرفتنشون برشون گردوندن سمت ایران. تو مرز ترکیه گرفتن برشون گردوندن سمت ایران. یکی دو تاش هم تونست رد بشه بیاد. با اونا دوباره یعنی دوباره امتحان نکردن که بیان؟ نه دیگه برگشتن. چون واقعا سخت بود. اگه رد می‌شدی که میرفتی، اگر رد نمی‌شدی دیگه ارزش اینو نداشت که بخواد باز امتحان کنی، چون واقعا سخت بود. راه اومدن از راه ایران به ترکیه واقعا سخت بود، خیلی خطرناک بود. چند تا از دوستامون که از مرز زمینی اومدن، از ایران اومدن ترکیه، ما هم که دیگه پاسپورت داشتیم هوایی اومدیم. خلاصه اومدیم تهران، کارامون کردیم و با قاچاقبر صحبت کردیم و پول خوابوندیم صرافی. هوایی اومدیم استانبول، اومدیم ترکیه و خوب بود، همه چی خوب بود. قاچاقبر صحبت کردیم، به ما گفت بیاین ازمیر، یعنی باید از استانبول می اومدیم ازمیر. اومدیم همون شب ساعت 9 شب بود، ما رسیدیم استانبول. از استانبول اومدیم، از فرودگاه اومدیم استانبول مرکز شهر. یه تیکت گرفتیم برای ازمیر، یه تیکت اتوبوس گرفتیم برای ازمیر، سوار شدیم، نفر 600 لیره سوار شدیم و حرکت کردیم به سمت ازمیر. چند ساعت هم تو اتوبوس بودیم، رسیدیم ازمیر. با قاچاقبر تماس گرفتیم، آدرس داد، ما رفتیم خونه قاچاقبر. یعنی هتل بود، یه هتل بزرگ بود، کلا برای قاچاقبر بود، کلا مهاجرا بودن، مهاجرایی که می‌خواستن بیان به سمت اروپا. حالا هر کسی به هر طریق، زمینی، دریایی. اومدیم تو هتل موندیم و تقریبا 3-4 روز ما تو هتل بودیم. قاچاقبرم اجازه بیرون رفتن به هیچ کس رو نمیداد، چون اون منطقه خیلی خطرناک بود، خیلی ماموراش حساس بود. خب حالا یه سوال من دارم. تو قانونی رفتی وارد ترکیه شد، بله. پاس هم داشتی. بله. خب برای چه اجازه خروج از هتل نداشتی؟ خب اون منطقه لب مرز بود، تقریبا مرز آبی بین ترکیه و یونان. میدونستن کسایی که میان اینجا
میخوان قاچاق برن به سمت اروپا، یونان یا ایتالیا. مأمور یه خورده اونجا گیر میداد به مهاجران. هر کس هم هر کسی هم میگرفتن میفرستادن کمپ یا برش میگردوندن ایران. حالا هر کی مال هر کشوری بود میفرستادنش کشور خودش. خب مگه اینجوری نیست که 1 ماه اجازه دارید؟ 3 ماه. نه. 3 ماه تو کشور. خب اکثر اون کسایی هم که با ما بودن پاسپورت نداشتن. حالا همین رو می‌خواستم من بگم. فقط اینجوری نیست که ایشون پاسپورت داشته، به خاطر اینه که مثلا اینا رو میگرفتن، اونایی که پاسپورت داشتن با اونایی که نداشتن همه با هم دیگه، مثلا میتونستن بقیه رو هم پیدا کنن. یا مثلا شما 2 نفر برن بیرون یکیش پاسپورت نداشته باشه. ببخشید. خب خیلی هم بودن که گرفته بودنشون چندین بار اومده بودن سمت ترکیه، اومده بودن ازمیر لب مرز همون جایی که ما بودیم. خیلی ها بودن اومده بودن گرفته بودنشون برشون گردونده بودن ایران، یا مثلا مال افغانستان بودن برشون گردونده بودن افغانستان، دیپورتشون کرده بودن. خیلی هم بودن. خیلی احتیاط میکردن که باز دستگیر نشن. به خاطر همین قاچاقبر میگفت اصلا به هیچ وجه بیرون نرید. ما دیگه میترسیدیم. اونا هم به ما میگفتن، مثلا کسایی که دفعه‌های قبل دستگیر شده بودن یا دیپورت شده بودن میگفتن ما همینجا دستگیر شدیم، سعی کنیم بیرون نرین که پلیس بگیرتتون. ما میموندیم تو خونه. یه هفته 10 روزی گذشت. یه هفته 10 روز از اومدن ما به این هتل گذشت که قاچاقبر با ما تماس گرفت، گفت آماده باشین امشب میخوام ببرمتون، حرکتتون بدم بریم به سمت ایتالیا. ما موندیم. از 2-3 ساعت قبلش هم اومدن گوشی‌های ما رو گرفتن، گوشی همه رو گرفتن. گوشی‌ها رو گرفتن، گفتن داخل اتاقاتون بمونین، کسی هم بیرون نیاد تا امشب حرکت کنیم. ساعت دلیل اینکه گوشی‌ها رو میگیرن هم میتونی بگی؟ آره، میخواستن که مثلا کسی آماری نده به بقیه، به پلیس کسی تماس نگیره. همچین چیزی بود من فکر میکنم. بعد ما رو نگه داشتن داخل هتل. ساعت 11:12 اومدن در اتاقا رو زدن، گفتن آماده باشین وسایلاتون رو جمع کنین، تاکسی میاد دنبالتون میبرتتون. اومد و 4 تا 5 نفر از هر اتاق برداشت، گفت بریم میخوام حرکت کنیم بریم به سمت دریا. هر اتاق چند نفر داخلش بود؟ هر اتاق 5 نفر 6 نفر بود، چون اتاقا بزرگ بود، تختم بود. و از هر اتاق یعنی یه تعداد از هر اتاقی رو برد ها؟ آره یه تعداد برد. یه اتاق بزرگ بیرون داشت، یه حالت انباری بود، همه رو نگه داشت اونجا. بعد 3 نفر 4 نفر همه رو سوار ماشین میکرد میبرد به سمت نقطه‌ای که میخواستیم حرکت کنیم. ما سوار تاکسی شدیم و حرکت کردیم. خود قاچاقبران تو ماشین بود. گفت امشب حرکت میکنین، ولی اگه یه موقع آب اومد تو قایق کمک میکنین، همتون با هم آب اومد تو قایق خالی میکنین که برسیم به ایتالیا. گفتیم باشه. من یه توضیح بدم در مورد قاچاقبر که کلمه قاچاقبر آدم پرون. آره. شیرازی‌ها گفتی میگن قاچاقبر. آدم پرون. ما رو حرکت داد، اومدیم رسیدیم سمت نقطه لب دریا. جنگل هم بود اونجا. آره. بعد ما موقعی که رسیدیم دیدیم ماشین پلیس هم وایساده کنار خیابون. چند تا مأمور پلیس میز و صندلی گذاشتن نشستن، ما رو نگه داشت کنار اینا. ما ترسیدیم، گفتیم گرفتن اون. بعد دیدیم نه، اصلا پلیسا با خود اینا با آدم پرونا دست به یکی هستن، هماهنگ هستن. ما رو پیاده کرد، گفت یواش تک تک بریم پایین. از اینجا بریم، یه راه خیلی باریک بود، گفت از اینجا یواش بریم پایین. ماموران پلیسا هم خیلی عادی نشسته بودن چای می‌خوردن. آره دیگه گفتیم اوکی، خب دیگه مامور خود با هم هستن. اومدیم و رسیدیم تو جنگل. موقعی که رسیدیم تو جنگل تقریبا 50-60 نفر نشسته بودن، زن و بچه از همه جا بودن، ایران، افغانستان، عراق، از همه جا بودن. بیشتر از ایران بودن و از افغانستان بودن، بیشتر از ایران و عراق بودن، کردای عراق بودن. آره دیگه خلاصه بعد از ما چند تا ماشین دیگه اومد، بقیه هم آورد رسون. دیگه منتظر موندیم، گفتن همه بشینین اینجا ساکت، تکونم نخورین. چه موقع از روز بود؟ شب بود. شب بود. آره دیگه تقریبا ساعت، اینو که میگم ساعت 2-3 بود، 2-3 شب. ما رو تو جنگل نگه داشتن، گفتن دیگه صبح ساعت 5 شما حرکت میکنین، یعنی داخل قایق تو دریا منتظر شما رو میبره به سمت ایتالیا. ساعت 4:05 صبح بود. یه قایق کوچولو اومد لب آب، ما رو سوار کرد برد سمت قایق. نمیشه بگی قایق، نمیشه بگی کشتی،
چون نه خیلی بزرگ بود نه خیلی قایق کوچیک. مسافر بری. دیروزم با این مشکل داشتیم. دقیقاً. ما رو سوار کردن، حرکت نکردیم، منتظر موندیم تا صبح بشه. چند نفر بودین تقریبا؟ 95 نفر. 95 نفر بودیم. بله. ولی خب بازم بهتر بود نسبت به دفعه قبلی که 120 نفر بود. قایقش هم بهتر بود. قایقش هم خیلی بهتر بود. آدم پرونه با کیفیت تری بود. همونجا قاچاقبری به ما گفت، همونجا که همه رو سوار کرد گفت هر کس پشیمونه میتونه همینجا برگرده. هر کس پشیمونه من $100 بهش میدم میتونه برگرده. هیچ کس چیزی نگفت. گفت نه همه اوکی. خب آدم خوبی بوده. بازم شرایط سختی بود. جای خیلی کمی بود. همه تو هم نشسته بودیم. باز دیگه مجبور بودیم. ما رو چقدر رفتین تا رسیدین به اون قایق بزرگتره؟ تقریبا 200 متر. خب نزدیک بود. زیاد دور داره. 200 متر. سوارمون کرد و همه خوابیدیم. گفت اینجا میمونیم تا آفتاب طلوع کنه، بعد از طلوع آفتاب حرکت میکنیم. دیگه ما موندیم تا صبح. ساعت 7:30-8 صبح حرکت کرد به سمت آقای یونان ایتالیا. بعد یونان ایتالیا. ما دیگه خوشحال بودیم که داریم میریم به سمت ایتالیا. اومدیم و زن باردارم تو جمعیت بود. زن باردار بود تا یکی دو روز اول خوب بود. ما چند روز راه بودیم؟ ما 5 روز راه از ترکیه تا ایتالیا که رسیدیم 5 شبانه روز ما تو دریا بودیم. تا یکی دو روز اول این خانم باردار که میگم بین ما بود خوب بود، همه چی حالش خوب بود، شرایطش خوب بود. حرکت کردیم به سمت ایتالیا و اومدیم، همه چی خوب بود. اومدیم حرکت کردیم، اومدیم دیگه آبای یونان. بعد به آبای هر جا میرسید پرچم اون کشور رو میزد روی کشتی، که یعنی مثلا کشتی مسافربری. اومدیم رسیدیم به آبای یونان، پرچم یونان آویزون کرد به کشتی. بعد از یونان یه منطقه هست توی دریا بهش میگن سپنجه. خیلی سخت رد کردن اون منطقه، چون همیشه موج خیلی هم وحشتناکه. موج میزنه 3 متر 4 متر. خیلی شرایط سخت بود. اومدیم و خدا رو شکر اون لحظه که ما داشتیم رد میشدیم دریا صاف بود، خوب بود. این خانم باردار که بین ما بود، بین جمعیت بود، با شوهرش هم بود، حالش بد شد تو دریا، وسط دریا. حالا 3 روز بود ما رو آب بودیم، 3 شبانه روز ما رو آب بودیم. بقیه هم حالشون بد شده بود، دریا زده شده بودن می آوردن بالا، حالت تهوع شدید. بعد دستشویی هم که داخل قایق بود زده بود بالا، اصلا یه بوی خیلی بد کثافتی اومده بود، خیلی شرایط سخت بود. این بنده خدا، این خانم هم که حامله بود استفراغ و خونریزی داشت، اصلا خیلی شرایطش سخت بود. اکثر اونایی که تو قایق بودن مریض شدن، حالشون بد بود. هیچ کس هیچ چیزی هم نمیتونست بخوره، چون همه دریا زده شده بودن. ولی غذا و اینا بود. غذا بود، آب بود، همه چیز بود، ولی کسی نمیتونست بخوره چون همه حالشون بد بود. میزد زیر دلشون، حالشون بد بود. دیگه ما فقط تنها مشکل که داشتیم این خانم بارداره بود. این خانمی که بین ما بود باردار بود، شرایطش هم خیلی سخت بود. هی داشت به مرور زمان هی حالش بدتر میشد. کسی هم کاری از دستش بر نمی اومد. اومدیم و خلاصه بعد از 3 روز تا 4 روز حرکت کردیم و همینجور دلداریش میدادیم. بعضیا قرص و دوا داشتن بهش میدادن، باز خوب بود، تا چند ساعت حالش خوب بود. بعد از چند ساعت باز شرایطش بدتر میشد. کجایی بود؟ ایرانی بود. آره ایرانی بود. و حالا مهم که نیست واقعا آره. کجایی بود. ایرانی. خدا رو شکر مشکل حادی براش پیش نیومد، مشکل جدی براش پیش نیومد، ولی بازم حالش خیلی خوب نبود که بگیم حال. آدم باید به چه شرایطی برسه که دست زنه بچه شو. بنده خدا میگم، یعنی مطمئنا بالاخره خیلی سختی داشتن که حاضر شدن زن باردارشو برداره و بیاد. اومدیم و خلاصه بعد از 5 روز ما رسیدیم تو آبای ایتالیا. دریا موج داشت و کشتی خاموش شد. ولی شانسی که داشتیم تو آبای ایتالیا بودیم. اومدیم و رسیدیم تو آبای ایتالیا بعد از 5 روز. بعد از 5 روز تو آبای ایتالیا بودیم، ولی کشتی هم خاموش شده بود. هم تو آبای ایتالیا بودیم، هم کشتی خراب شده بود. میدونستیم که اگه بگیرنمون میبرن ایتالیا،
اگه تو آبای یونان بودیم میبردن اون یونان. اومدیم و چند تا از بچه‌ها که گوشی داشتن، چون گوشی ها رو هم گرفته بودن گفتن موقعی که شما رسیدین ایتالیا گوشی ها رو بهتون میدیم. آره چند تا از بچه‌ها بودن که با قاچاقبرا هماهنگ بودن، اونها گوشی داشتن. خلاصه نمیدونم چه جوری زنگ زدن به پلیس گارد ساحلی ایتالیا، اومدن. بعد از 4-5 ساعت ما از دور دیدیم کشتی ناو داره میاد به سمت ما از دور با سرعت خیلی بالا. کشتی مال ایتالیا، پرچم ایتالیا روش بود. اول هلیکوپتر اومد از دور می‌دید، بعدش هم کشتی اومد و بعد از چند ساعت که تماس گرفتیم اومد. من یه سوال دارم، اینایی که رو آب‌های نمیدونم بله خوابت میاد چرا شبیه خوابالوهایی اینایی که توی دریا میگیرنشون، مثلا پلیس الان اومده این قایقه رو کشتیه رو گرفته و این کشتیه چی میشه؟ مصادره میشه. این کشتیه قاچاقبری که معلوم نیست چون میاد قاطی مردم. این نه اون قاچاقبر که بین ما نبود، فقط 2 نفر بود، اهل ترکیه بودن که این قایق ما رو داشتن میروندن، ما رو میآوردن به سمت ایتالیا. 2 نفر بود اهل ترکیه بودن که اونا هم اومدن تو جمعیت نشستن که بگن ما با چی هستیم، با مردم. بعد موقعی هم که پلیس از ما پرسید گفت قاچاقبر کی بوده کی این کشتی رو میرونده، ما گفتیم موقعی که کشتی قایق خراب شد پرید تو آب، یه قایق کوچولوتر آویزون بود به این قایق، پرید تو آب و رفت، ما هم نفهمیدیم کجا رفت. آره و کشتی قیمتش اینجوری نیست که مثلا براشون نسخه. نه این 95 تا آدم بوده. خب من الان میخوام بگم $5000 هم خب الان من میخوام بگم $5000. داستان کشتی چیه. داستان کشتی رو میرن از یونان میدوزن میارن سمت ترکیه. اینا آدم دارن میرن از یونان میدوزن میارن سمت ترکیه. اینا قایق خیلی قیمت پایین میگیرن، بعد مثلا از هر نفر 9 10 11 هزار تا 12 هزار دلار میگیرن. بعد وقتی مثلا 95 نفر سوار میکنن از هر نفرم که 9000 تا 10000 تا گرفته باشن، خب معلوم خیلی سود میکنه. یک کشتی هم مثلا بخواد بگیره میشه مثلا 20000 تا 30000 تا پول یک کشتی بده، خیلی چیز ناچیزی براش. موقعی هم که کشتی میاد میرسه ایتالیا، مأمور کشتی رو مصادره میکنه، مثلا براش مهم نیست قاچاقبر، یکی دیگه. بعد ما رسیدیم ایتالیا و مامورا ما رو گرفتن بردن سمت جنوب ایتالیا، بردن سمت کمپ. چند ساعت رو دریا بودیم، ما رو بردن سمت کمپ. شب رسیدیم ایتالیا، همه رو پیاده کردن. اصلا اون خانم و چند تا از اونایی که بین ما بودن فقط جنازه هاشون پیاده کردن. یعنی که حالشون خیلی بد بود. خیلی آمبولانس اومد و پیادهشون کرد و چند تاشون رو بردن بیمارستان. ما رو هم بردن کمپ، لباس و غذا و خلاصه اون چیزایی که نیاز داشتیم بهمون دادن و بردن اون کمپ. چند روزم تو کمپ ایتالیا بودیم، از هممون اثر انگشت گرفتن. بعد یک کشتی بعد از ما حرکت کرد بود که بیاد سمت ایتالیا. اومده بود تو آبای یونان، همشون غرق شده بودن، رفته بودن تو آب. آره همشون رفته بودن تو آب. اونا هم از کردستان، از عراق بودن و افغانستان بودن و پاکستان بودن و همشون رفتن زیر آب. بعد از ما اومدن. آره ما رسیدیم ایتالیا، تو کمپ یعنی که پیداشون نکردن، مردن. جنازه هاشون رو پیدا کردن، یه سری هاشون رو پیدا نکردن. آره خیلی از این اتفاقا پیش اومد. تا چند روز پیش هم یه خبر رو شنیدیم که یه کشتی مهاجران رفتن زیر آب، 70 نفر فوت شدن. بعد تو کمپ که بودیم، کمپ ایتالیا بودیم، از ما اثر انگشت گرفتن. یه سری‌ها که همونجا فرار کردن از کمپ به خاطر که اثر انگشت ندن، فرار کردن رفتن و از ما اثر انگشت گرفتن. چند روز ما تو ایتالیا بودیم. بعد به ما گفتن میخوایم بمونی یا میخوایم بریم، میخوایم ایتالیا بمونی یا گفتیم ما میخوایم بریم. فقط اثر انگشت از ما گرفتن، گفتم بریم. دیگه ما رسیده بودیم ایتالیا، میخواستیم از ایتالیا، از جنوب ایتالیا ته ایتالیا بیام سمت شمال، بیام سمت میلان. نمیدونی کدوم شهر بودی؟ نه فقط جنوب. تو مپ که نگاه کردم اون زمان جنوب ایتالیا بودم، ته ایتالیا. اومدیم و گفتیم حالا باید چیکار کنیم. اومدیم با یکی از دوستامون که انگلیس بود تماس گرفتیم، گفتیم ما رسیدیم چیکار کنیم. بذار من تو نقشه تو مپ ببینم کجا هستین، یه لوکیشن بفرستین بهتون بگم بریم کجا چیکار کنیم. لوکیشن رو براش فرستادیم، تماس گرفت و گفت شما جنوب ایتالیا هستین، باید با مترو
با ترن بیایم سمت شمال، بیایم سمت میلان که از اونجا بیایم به سمت فرانسه. خیلی ها با ما بودن، خیلی ها میخواستن بیان فرانسه، خیلی ها میخواستن بیان انگلیس، خیلی ها میخواستن برن آلمان، هر که خاصی مقصدی داشت بره. اومدیم و سوار ترن شدیم که بیایم سمت میلان. آره سوار ترن که شدیم، مأمور ترن اومد تیکت چک میکرد، اومد دید ما مهاجریم، تقریبا 30 نفر بودیم نشسته بودیم. گفت تیکت؟ گفتیم تیکت نداریم. گفت باید تیکت داشته باشین سوار بشین. گفتیم ما اصلا پول نداریم. با مأمور تماس گرفت. ایستگاه بعد چند تا مأمور اومدن هممون رو پیاده کردن. گفت یا تیکت یا نه. گفتیم ما مهاجریم. بعد نامه ترک خروج هم داشتیم، نامه ترک خروج ایتالیا هم داشتیم که باید ایتالیا رو ترک بکنیم، چون ما گفته بودیم نمیخوام بمونیم اینجا. گفتیم ما مهاجریم، ما داریم میریم، اصلا اینجا نمیخوام بمونیم. گفت ربطی نداره. گفت سوار ترن که میشی باید تیکت داشته باشی، اگر تیکت نداری پول بده. 80 یورو بود. 80 یورو قیمت تیکت از جنوب ایتالیا تا شمال تا میلان. ما پولی نداشتیم، هممون رو پیاده کرد. چند تا از اونایی که بین ما بودن پول داشتن، دادن تیکت بهشون داد. ما پول نداشتیم، پیادهمون کرد. بارون هم میزد و گفتیم حالا چیکار کنیم. با چند تا از بچه‌ها گفتیم چیکار کنیم، یعنی فقط با ترن میشد بیایم شمال، چون جنوب ته ایتالیا بودیم. اتوبوسی چیزی هم نبود. چه فصلی بود؟ پاییز بود. سرد بود تقریبا. البته ایتالیا معمولا هوا خوبه. جنوب هوا خوب بود ولی بارون میزد. هوا بارونی بود ولی سرد نبود. آره. اومدیم و شب موندیم. گفتیم همینجا بمونیم، صبح فکر میکنیم حرکت میکنیم. یه پارکی پیدا کردیم، رفتیم تو پارک، گرفتیم خوابیدیم. داستان قبلی پارک الکساندرا بود. اینجا نمیدونم ایتالیا پارکای بیادبیش نه پارکش خوب بود، با ادب بود پارک. اومدیم و شب خوابیدیم تو پارک. صبح شد و گفتیم حرکت کنیم بیام سمت شمال. با خودمون فکر کردیم، گفتیم خب ما بخوایم سوارشیم پول نداریم که با ترن بیایم، بذار پیاده بیایم. پیاده حرکت میکنیم میریم. تصمیم گرفتیم با چند تا از بچه‌ها که پیاده بیایم سمت شمال. چقدر راه بود؟ 1 سال و نیم. 1 سال و نیم؟ از جنوب ایتالیا تا شمال ایتالیا ما پیاده 11 شبانه روز پیاده راه اومدیم تا ایتالیا. واقعا پیاده اومدین؟ از جنوب. چه کار اشتباهی که خب خیلی سادن. حالا شما نیاین اصلا زمینی جون مادرتون نیاین اصلا به هیچ جان وجه. عزیزه. یعنی اگر میخوای همه چی تو دست بدی، ببین نگاه تو اگر زمینی بیای، دارم به خودت میگم، اگر زمینی بیای دیگه واقعا آدم سابق نمیشه. دقیقاً دیگه واقعا آدم سابق نمیشه. ولی حالا ما میگیم شما ایشالله که هوای اومدی ایتالیا میخوام مثلا، حالا گفتم بیا میلان، از جنوبی که ایشون بوده بیا میلان، از میلان بخوام مثلا انداخت بدیم. اصلا نباید این کارو کنی. شما باید هر موقع تو ترن گرفتنت پیاده میشی، میری یه چرخی میزنی، نیم ساعت یه ساعت بعد برمیگردی سوار ترن بعدی میشی. دوباره میری، حالا من میگم که بقیه بدونن، دوباره میری، نهایتا دوباره هی میگیرن. شما 20 دفعه هم که بگیرنت، هر دفعه 2 تا 3 تا ایستگاه اومدی جلوتر دیگه. من این اتفاق برام 1000 بار افتاده. میای یه جایی جلوتر پیاده میشی دوباره میگیرنت، پیاده میشی. و بعضی جاها هستن، حالا ایتالیا اینجوریه، بعضی از کشورها هستن مثل آلمان فکر میکنم یا فرانسه و بلژیک هم هستن، میان بگیرنت، همون نامه‌ای که شما گفتید ترک خاک و فلان اینا الکی، یا حتی اگر نداشته باشی هم بهت میگن تیکت داری؟ میگی ندارم. میگه خب اسم فامیلیتو بگو، اسم فامیلیتو میگی، یه جریمه به اسم فامیلت میزنه. همین، هنوز سوار و قطاری. نه اسمت هم الکی یه چیز دیگه میتونی بگی، و حتی اگر اسم خودت هم بگی هیچ اتفاقی نمیفته. آدم هم هست که مثلا داستانشو تعریف کرده، گفته من از اول تا آخر کشور اصلا کسی پیادم نکرده. یعنی ریسک دیگه. اصلا ریسکی بود، اصلا ریسکی نیست. شما سوار میشی، اگه گرفتنت پیاده میشی، دوباره همون ایستگاه نیم ساعت میشین دوباره میان. 11 کاش 11 دقیقه مسیر فکر میکردیم. نه 11 شب پشت سرم نمی اومدیم. خب استراحت میکردیم، گرسنه بودیم، کفشمون پاره شد. هرچی میگه بدتر. کفشمون پاره شد. اومدیم و پولی هم نداشتیم، یعنی یه پول خیلی ناچیز داشتیم که می‌خواستیم بیام سمت شمال. خب اون رو نمیشه دیگه بدی بابت چیزا، برای غذا و اینا ما برای غذا
در رستورانا، جلو کافه‌ها، بقیه مردم که غذا خورده بودن تمونده غذاشون که مونده بود، باور نمیشه ما میرفتیم تمونده غذا رو برمی داشتیم میخوریم از شدت گرسنگی. کفشامون هم پاره شده بود، از کوه میومدیم. پولم همچین موقع نمیشه همراهشون باشه. دقیقاً میترسیدیم، آدم میگفتیم می‌ترسه. پولو میگیرن از اون. خب دیگه به یه جایی میرسی که هیچ راهی هم نداری که بخوای پول برات بفرستن. تو مثلا تو یک شهری که اومدی ایتالیا، مثلا یه شهر کسی رو نداری که بخواد مثلا بری بهش بگی پول بزنه به حسابش، که از ایران بزنن به حسابش که تو بری بگیری. هیچ راهی نداری که بخوای حتی از ایران یا از جای دیگه برات پول بزنن. ما فقط چند تا شهر رو که چند تا محله‌های کوچیک رو که رد کردیم پرسیم، به ما آدرس کلیسا رو دادن، گفتن بریم بگه فلان کلیسا به شما کمک میکنه، به مهاجرا که تو این مسیر میرن کمک میکنه. میرفتیم اونجا گوشیامونو میزدیم تو شارژ، پاور بانکامون، بهمون غذا میدادن، لباس میدادن، همینجور تیکه تیکه اومدیم. شبان روز حرکت کردیم، اومدیم به سمت میلان. اومدیم میلان. باز گفتن از میلان میخوان بریم به سمت پاریس، به سمت فرانسه، باید سوار یه 11 روز دیگه. نه اینجا دیگه 11 روز نشد. سوار قطار شده. نه اینجا هم زمینی اومدیم لب مرز. اونجا هوایی اومدیم، اونجا ما رو گز کردیم. ولی 11 روز اتفاقی نیفتاد. نه دزدی ازتون نه ایتالیا خیلی کشور خوبی و مردمان خیلی خوبی داره، خیلی مهربونه، خیلی خوبه. همینجا به تمام ایتالیایی‌های ایرانی مقیم ایران چاو دستاتون میبوسم. اومدیم لب مرز ایتالیا و فرانسه. یه شهر یه روستا بود، شهر هم نبود، یه روستا بود به نام اولکس تو ایتالیا. از میلان اومدیم تورین، از تورین اومدیم اولکس. توی روستا بود، کوهستانی هم بود. من شنیدم خیلی روستای قشنگه. خیلی قشنگ بود. بعد اونجا یه خونه خیلی کوچولو بود، به مهاجرا کمک می‌کرد، لباس میداد، غذا میداد، میگفت اگه میخواین همینجا بمونی، چون اون مسیر برای اینایی بود که میخواستن برن فرانسه از راه کوه. به ما گفتن همین مسیر، چون دور تا دور اون کوه بود اونجا تو روستا، کلا کوهستانی. آدمای معمولی بودن یا نه دولتی؟ نه معمولی بودن. خود ایتالیایی‌ها بودن ولی به هیچ جا به هیچ ارگانی وصل نبودن، خودشون داشتن کمک میکردن. خیلی آدم خوبی بودن. آره. به ما لباس و کفش و غذا و پوشاک دادن. گفتن کجا بودین؟ گفتم از این ور اومدیم داریم میریم این ور. گفت برای چی میری؟ گفتم نمیدونم، از این ور دارن میان ما هم داریم میریم این ور. بعد دیگه اومدیم و حرکت کردیم. رفتیم داخل کوه. گفتن باید از کوه بریم اولین شهر فرانسه به اسمش هم یادم رفته. اسمش یادم رفت. آره گفت چند تا کوه که رد کنین چند ساعت 7 ساعت. معمولا شهر فرانسه خیلی داره. 7 ساعت راه هست تا اولین شهر فرانسه. ما اومدیم و رفتیم. تقریبا 6-7 نفر بودیم. رفتیم تو کوه، چند تا کوه رد کردیم، رفتیم تو پیست اسکی. تو پیست اسکی سربالا همینجور داشتیم میرفتیم بالا، ولی برف نبود. هوا خوب بود، ولی اونجا لب مرز کوهستانی بود، خیلی سرد بود ولی برفی نبود. اگه سرد پایینی بود خوب بود. تیوب هم میشتیم. همینجور رفتیم. ما که آنتن هم نمیداد اونجا که تو مپ نگاه کنیم. همینجور مستقیم، ولی جای رد پا بود. همینجور اومدیم خوردیم به شب. ما هم هرچی از بالا نگاه میکردیم نه نوری نه چیزی میدیدیم، فقط یه راه خیلی باریک بود، همین راه رو داشتیم ادامه میدادیم. خوردیم به شب و رسیدیم به یه روستا خیلی کوچیک. اینجا دیگه تو خاک فرانسه بودیم بعد از چند ساعت پیاده روی، ولی بالای کوه. دیگه اصلا جلومون رو نمیدیدیم که بخوایم از تو کوه بریم. گفتیم بیایم پایین، از تو جاده، از تو خیابون، از تو مسیری که مطمئنه بریم. تا اومدیم پایین 3-4 تا ماشین پلیس و ماشین پلیس پیچید جلومون. اون روستایی‌ها چند ساعت پیش داشتیم میدیدیم، فقط منتظر بودیم شما بیاین پایین. چه آدم بدی هستیم. اونجا میمدیم دنبالمون. ایتالیا تو این مسیر کوهی که رفتین تا رسیدین اولین روستای فرانسه چند طول کشید؟ به اون روستا نرسیدیم. یه دهکده خیلی کوچیک بود. خب تا اونجا فرانسه بود دیگه. آره ولی خب چقدر بود این مسیر کوه چقدر طول بود؟ 7 ساعت تا 8 تا بین 7 تا 9 ساعت.
آره. خب اومدیم مأمور ما رو گرفت برد اون بازداشتگاه. تو همون روستای بازداشتگاه بود، مرکز پلیس بود. ما رو نگه داشتن اونجا، شبم صبحونیم اونجا، صبح ما رو سوار ماشین کردن برگردوندن شهر قبلی که اومدیم، ایتالیا. برشون گردن ایتالیا. اومدیم اولکس. مثلا انگار مار ریششون زده تو بازی مارپله. اومدیم اولکس، برگشتیم اولکس، پیادمون کردن و اینجا اثر انگشت اینا هم از اون گرفتن، عکس و اثر انگشت رو اینا گرفتن. تو اولکس یا تو فرانسه؟ اینجا که مأمور ما رو گرفت تو فرانسه. اومدیم اولکس، باز یه شبم اولکس موندیم تو همون خونه. باز گفتیم چیکار کنیم، ما اصلا اشتباه بودیم مسیرمون. اونجا باید تیکت میگرفتیم، سوار ترن میشدیم میومدیم سمت پاریس، سمت فرانسه. ما میترسیدیم، میگفتیم اگه ما رو بگیرن اثر انگشتم داریم دیپورتمون میکنن. دیپورت میکنن کجا؟ از فرانسه دیپورتمون میکنن ایتالیا. آره، چون اثر انگشت داریم تو فرانسه اونجا که مأمور ما رو گرفت. اومدیم باز همین مسیر رو که یه روز قبل رفتیم، باز گفتیم همین مسیر رو میریم امشب رد میشیم. اومدیم و همون 5-6 نفر حرکت کردیم، بازم همون مسیر اومدیم، خوردیم به شب، هوا تاریک شد، دقیقاً عین روز قبل همونجا هم دوباره خوردیم بشه. همونجا اومدیم، چند تا از بچه‌ها گفتن ما میخوام بریم از تو روستا بریم، دیگه تاریکی نمیتونیم. گفتیم اگه از تو روستا بریم مأمور میگیرتون. گفتن نه ما میخوام بریم تو روستا، از تو روستا بریم چون شرایط اینجا خیلی سخته، هوا هم سرد بود، تو کوهستانم بودیم. اومدن و 3-4 نفرشون از ما جدا شدن. 3 نفرشون از ما جدا شدن، اومدن پایین تو روستا. بعد نیم ساعت 40 دقیقه باشون تماس گرفتیم، گوشی‌هاشون جواب نمیدن. فهمیدیم که اونا رو پلیس باز گرفته. آره. اینا با شما دیشب هم نبودن؟ چرا؟ بازم دوباره همون کار کرد؟ دوباره اومدن پایین، آره اونا رو گرفتن. بنده خدا چه خیلی سنشون یه خورده بالا بود، نمیتونستن از تو کوه بیان، از تو کوهستان بیان. نبودن. کانسال. بعد دیگه هوا خیلی تاریک شد، ما اصلا جلومون نمیدیم، پرتگاه هم بود جلومون. گفتیم ما هم بریم از تو روستا بریم. شما هم چرا خیلی از تو جاده بریم. اومدیم پایین و تک تک اومدیم رفتیم تو روستا. اومدیم از مسیر جاده که می اومد به سمت شمال فرانسه حرکت کردیم اومدیم. خلاصه هم 4-5 تامون اومدیم رسیدیم به هم دیگه و دیگه اینجا اومده بودیم پایین. پلیس نگرفت؟ نه پلیس نگرفتیم. اومدیم داشتیم میرفت برایسون، اسم اولین شهرش هم یادم رفت، یه لحظه اومد سر زبونم. حرکت کردیم اومدیم تو مسیر جاده که می اومدیم. خب جاده کوهستانی بود، بغلمون هم پرتگاه بود. بعد خیلی کم ماشین رد میشد. نه یه سوال، مگه فرانسه با ایتالیا مرز دارن؟ دارن. فکرم سوئیس وسطشون. نه مرز دارن. اومدیم و از دور که ماشینا می اومدن نورشون رو میدیدیم که ماشین داره میاد. نزدیک اون که میشدن ما میرفتیم پشت یه بغل جاده بتونی بود. بغل جاده بتونی ما میرفتیم پشت بتون تو ماشین رد بشه، میخوابیدیم تا ماشینا رد بشه، باز حرکت میکردیم. پشت سرم 4-5 تا بودیم. حرکت که یه نیم ساعت 40 دقیقه بود حرکت کرده بودیم، داشتیم می‌رفتیم سمت برایسون اگه اشتباه نکنم. همینجور که می اومدیم ماشینا می اومد از جلو و از پشت سرمون. ما شاید فقط تو فاصله 40 دقیقه 1 ساعت بالای 100 بار ما رفتیم پشت بتون خوابیدیم تو پلیس ما رو ندید. سینه خیز می‌رفتیم همونجا. نمی‌شد. بعد همینجور که می اومدیم بعد از 1 ساعت و نیم دیدیم ماشین ون پیچید جلومون و 3 تا مأمور پلیس، مأمور فرانسه پیاده شدن از ون. این دوستا که با ما بودن، من اول همه داشتم راه میرفتم، من اول بودم، بچه‌ام پشت سرم بودن. ماشینم پیچید جلو من دیگه راه فراری نداشتم که، یعنی در رو من باز کرد، من تکونم نخوردم، در رو باز کرد، من وایسادم. اونا که پشت سر من بودن فرار کردن. یکی از بچه‌ها که با ما بود خودشو پرت کرد از بتون اونور، پشتم نمیدید ولی پرتگاه بود، خودشو پرت کرد و رفت.